بگذار برخیزد مردم بی لبخند. درود به جانفشانان خیزش محرومان علیه رژیم اسلامی. درود آتشین به برپا دارندگان آتش. درود به مردم انقلابی که می توفند و می رزمند علیه ستم و ستمگران حکومت اسلامی حاکم بر ایران. درود بر جوانان، جوانانی که عکس‌های ولی فقیه دشخیم را به زیر می کشند و پاره پاره می کنند. همیشه وقتی فکر نمی کنی اتفاق می افتد. جنبش اعتراضی جاری رعدی در آسمان بی ابر نیست. نتیجه و ثمره بیکاری، فساد، فقر، غارت، شکاف عظیم طبقاتی، آسیب‌های اجتماعی و جنایت سالیان حکومت اسلامی در ایران بوده است. این جنبشی است برای نان و معیشت، جنبش بهاشی رانده شدگان. محرومان علیه کلیت نظام ستم شوریدند. خصوصی سازی ها بر طبق برنامه نولیبرالی که با نسخه حکومت اسلامی بیشتر هم خصولتی بودند، یعنی با رانت دولتی در اختیار مقامات و آقازاده ها قرار گرفتند، شکاف طبقاتی را افزایش داد و در همان حال زندگی بسیاری از مزدبگیران دچار تلاطم شد و آنان در امرار معاش خود درماندند. بخشی از طبقه متوسط به موقعیت فرودستر سقوط کردند با فقر و فلاکت و آسیب‌های اجتماعی گوناگون. اینان به میدان آمدند، شجاعانه و توفنده و انبار باروت میمانند. نابرابری و بی‌عدالتی را در زندگی روزمره خود میبینند. میبینند که در بودجه سهم عمده از آن نهادهای دولتی و مذهبی و مقامات است. و سوی دیگر کاهش هزینه‌های دولت بر دوش آنان است با افزایش هزینه‌های خدمات دولتی و گران شدن نرخ سوخت و دارو و مایحتاج زندگی. مطالبات گسترده اقتصادی و سیاسی پایه این جنبش را تشکیل می‌دهد. عدالت و آزادی به هم گره می‌خورند. در این حال این جنبش نشانه و برآمده از شکست گفتمان اصلاح طلبی است. عبور از گفتمان اصلاح طلبی که خواسته های برحق مردم را در نظام تبعیض و ستمگر سیاسی حاکم زندانی می کرد، پایان یک دوره و آغاز دوره جدیدی است. حتی اگر این جنبش مهار شود و سرکوب گردد، تا همینجا دستاورد بسیار مهمی داشته و آن زیر ضرب گرفتن کلیت نظام اسلامی است. تضعیف گفتمان اصلاح طلبی می تواند موجبات عروج گفتمان سوسیالیستی و چپ رو تقویت کند. این را باید به فال نیک گرفت. بیکاریم خدا تونه دراریم، ما همه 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 بیکاریم خدا تونه دراریم، بینندگان عزیز، نکته ای که مهم در ارتباط با جنبش جاریه که الان در ایران جریان داره باید اینجا گفته بشه، این مسئله بیکاران و جنبش بیکاران است. تعدادی از فعالین کارگری در تماسی که با من داشتن به این نکته تاکید داشتن که این جنبش، جنبش بیکارانه و تنها طرح مسئله معیشت و اقشار توحید است در این جنبش، همه این جنبش رو توضیح نمیده. مضمون این جنبش مضمون
ذاتاً طبقاتی داره، اما مسئله بیکاران و جنبش بیکاری موضوعیه که ما در این مدت از اون غافل بودیم. ما بیشتر دنبال مسئله تشکلیابی و یا انعکاس مشکلات و یا اعتراضات کارگران بودیم. جنبش بیکاری در کنار در بغل گوش ما رشد کرده، در حد توده‌ای به حد انفجار رسیده و جا داره که از این پس ما به سازماندهی این جنبش همت بگماریم، توجه بیشتری به اون داشته باشیم. فرصت طلایی به دست اومده در برای من و بسیاری از فعالین کارگری که در کنار این جنبش قرار بگیرن، خواستها و مطالبات اون رو مطرح بکنن و در ارتباط با سازمان یابی جنبش بیکاران امیدواریم که در آینده شاهد تحرکات بهتری باشیم و حرکت های فعالین کارگری در این خصوص در آینده امیدوارم نوید بخش سازمان یابی در عرصه جنبش بیکاران رو به ما بده. امیدواریم که این اقدام صورت بگیره از طرف فعالین کارگری و از سوی دیگر فعالی که در خارج کشور هستن این مسئله خوبه که برجسته بشه و مسئله جنبش بیکاران، تشکیل شورای بیکاران، شبکه هایی که میتونن با هم مرتبط باشن در این خصوص قابل طرح در این جنبش. بنابراین امیدواریم در آینده بتونیم خبرهای بهتری در این خصوص بگیریم. من همون اول گفتم تعدادی از فعالین کارگری در تماسی که داشتم روی این نکته تاکید داشتم و من لازم دوستم این رو در ارتباط با مصاحبه‌ای که شما الان میخواین ببینین مطرح کنم. خب در ادامه بهروز خباز در استودیو در کنار من روبروی من نشسته که زحمت زیادی برای این برنامه ویژه همبستگی و همصدایی با جنبش محرومان کشیده. بهروز تو خودت فعال کارگری بودی، هستی، سالهای عمر برای معیشت کارگران، زندگی کارگران مبارزه کردی. این جنبش هم جنبش نانه، جنبش برای معیشته، جنبشی که 10 روز ادامه داشته، مسائلشون رو مطرح کردن، خواسته هاشون رو اینها. تو این جنبش رو چطور دیدی؟ نظرت چیه؟ خب سعید، تو میدونی که این حس در همه ما وجود داره که کاش اونجا می بودیم. من به ویژه به واسطه مسئله طرح فقر و معیشت گرانی از طرف توده های محروم اون جامعه که سالیان سال من در کنار اون همکارانم زندگی کردیم، خب خودم رو، جای خودم رو و دیگر فعالین کارگری رو در اون جنبش خالی می کنم. این صحبتی که هست، من آرزوهای زیادی برای این جنبش دارم. وقتی که میبینم که مسئله فقر به این مهمی طرح میشه، این جنبش در درون خودش فعالانی رو داره از بین همون مردم و محروم. من میدیدم که یک زن کارگری در تظاهرات رشت دقیقا مسائل معیشتیش رو مطرح میکنه. هر جایی که ما در این جنبش نظاره کردیم از طریق ویدیوها، این جنبش در واقع در نوع خودش بی‌نظیره. بی‌نظیر به جهت مضمون طبقاتی، بی‌نظیر از آنچه که
میشه گفت مرزبندی با جریان اصلاح طلب، مرز بی‌نظیر از اینکه تکلیف خودشو بالاخره این مردم با وجود فرصت‌های زیادی که به اصلاح طلبان و حکومت‌ها در انتخابات‌های مختلف دادن، بالاخره تکلیف خودشون رو با جریان اصلاح طلبی روشن کردن و به این ترتیب سرراست صحبتشون رفتن رژیم است. من فکر می‌کنم که ما فقط نمیتونیم از آرزوهامون برای این جنبش صحبت بکنیم. موارد زیادی هست که در دل من و رفقای دیگه هست که خوب اینا مطرح بشه و منتقل بشه به فعالانی که در درون این جنبش وجود دارن. مثلا اینکه این همه میگن که جمعی یک جنبش بی سر، میگن که معروف شده این جنبش به جنبش بی چهره ها، و واقعا هم همینطوره. این جنبش سر نداره، این جنبش یک نفری بالای سرش یا یک حزبی بالای سرش ابدا وجود نداره. از متن مردم جوشیده، فعالان خودشو داره تربیت میکنه در طول این 7-8 روزه که داریم میبینیم، کادرهای خودشو داره تربیت میکنه و بنابراین این جنبش به سازمانیابی نیاز داره. سعید جان، انتظار عبسی باید باشه که مردم از طریق صرفاً تظاهرات خیابانی به اون اهدافی که همون سرنگونی رژیمه بهش برسن؟ این امکان پذیر نیست متاسفانه. بنابراین در درون این جنبش، من نمیگم فعالیت ها برای سازمانیابی وجود نداره ها، ابداً این جنبش سازماندهندگان حداقل بعد از 2-3 روز سازماندهندگان خودشو داره، بعد ولی به شدت خلأ سازمانیابی در حوزه تشکلات محلات دیده میشه. ما امروز اون همه گفتیم شورا شورا شورا، امروز وقت شوراست. شورا همین امروز نیاز محلات کارگری در ایران، محلات حاشیه نشین در ایران، کمیته های شورایی محلات میتونه تشکیل بشه و این کمیته ها میتونن به هم بپیوندن. در نهایت همین کمیته ها هستن که میتونن این پیوستگی جمعیت رو در این یک در این جنبش شهری که داره اتفاق میفته با حضور مناطق محروم بتونن رقم بزنن. حضور فعالان کارگری و جنبش کارگری در این جنبش عمومی رو چطور دیدی؟ حضورشون، همه اونایی که من باهاش صحبت کردم همه در این جنبش حضور دارن بی کماکاست. فعالانش از فعالان شناخته شده گرفته تا فعالان ناشناس، به ویژه در کارگرایی که در واحدهای کوچیک متوسط و بزرگ سنه. اینو سعید جان من برای این تاکید میکنم کوچیک و متوسط، ما در جنبش 88 کارگرای کارگاه‌های کوچیک رو ندیدیم، کارگاه‌های متوسط رو کمتر دیدیم، بیشتر واحدهای بزرگ صنعتی رو کارگرانشون در اون حرکت ها دیدیم. اما اتفاقا برعکس، این جنبش از کارگاه‌های کوچیک بیشتر نیرو گرفته به عنوان نیروی انسانی در خود جنبش. خب در شهرهای کوچیک هم از سراسری از بله. اون معمولا واحدهای تولیدی کوچیکترن. بله بله همه اونا به همین ویژگی رو دارن. واحدهای کوچیک کارگرای که بی حقوق ترین کارگرها رو دارن که شامل قانون کار و تامین اجتماعی نمیشن، بی حقوق ترین اخشار اجتماعی، تهی دست اجتماعی وارد این جنبش شدن و این ویژگیش، یکی از اون ویژگی های مهمش همینه. خب یک سوال هم مطرح میشه که متناسب با ظرفیت این جنبش، تعداد جمعیت بیشتری میبایست در خیابون ها حضور داشته باشه، ولی 10 روز گذشته این جنبش عمدتاً توسط جوانان شجاع آوانگارد اونا پیش برده میشه. اون جمعیت نپیوسته، یعنی جمعیت توده‌ای
علتش چیه؟ خب میتونه علتش سرکوب باشه، یعنی حتما هست و عامل کمی نیست ترس از سرکوب. فکر میکنی غیر از این عواملی دیگه هم دخالت دارن؟ من فکر کنم به غیر از اون چیزی که تو به درستی در مورد سرکوب گفتی، علتش اینی که این به یک باره به وقوع پیوسته، سازماندهی قبلی نداشته، آمادگی قبلی برای چنین حرکت عظیمی وجود نداشته. به خاطر این من بگم که این در پروسه، در روند این جنبش صورت خواهد گرفت. در روند این جنبش، جنبش رهبری سیاسیش رو به دست خواهد آورد. در روند این جنبش سازماندهی متناسب با ویژگی های این جنبش که از سوخت و ساز این جنبش نیرو بگیره به وجود خواهد اومد. اون وقت خواهیم دید که توده های بیشتری باور خواهند کرد که میشه سرنوشت خودشون رو تغییر بدن، به دست دیگران نسپارن. این اتفاق در پروسه خواهد افتاد، اما اینکه این روند چقدر طول بکشه، این رو جای سواله. من فکر نمی کنم که به همین صورت باید ما شاهد باشیم که این جنبش، حرکت های خیابانی به همین صورت ادامه پیدا کنه. خب دخالت های خیلی وحشتناکی کرده در تا همینجا نزدیک 2000 نفر دستگیری داشتیم. بنابراین خب این ترس رو که نهادینه شده در دل مردم سالیان سال، این وجود داره. ولی خب میشه به اون پروسه نگاه کرد. در زمانی بعد از فروکش کردنش حتما سر برون خواهد آورد و به شکل و نوع بهتری. تو گفتی که این جنبش صرفاً با تظاهرات خیابونی نمیتونه پیش بره، یعنی در مراحل اولیه این کمکش میکنه، ولی اگر فقط صرفاً در حد تظاهرات خیابانی بمونه میتونه نوعی خستگی، استیصال فرسایش بیاره، فرسایش به وجود بیاره. خب بعد خب مسئله اعتصاب رو مطرح میکنم. فکر میکنی که در میان به خصوص کارگران، جنبش کارگری، اون آمادگی برای اعتصاب ها وجود داره با توجه به این حقوقای معوقه و تعطیلی کارخونه ها و اینا؟ نه، من متاسفانه فکر میکنم این آمادگی امروز وجود نداره. در بخش های پروژه‌ای مثل اصلویه این اعتصاب شروع شده، همطور که خودت هم اطلاع داری. اینجاها تمرکز نیروهای امنیتی رژیم اینجاها شاید به نوعی کمتر باشه، ولی اگر ما همون تصویر 57 رو میخوام، آبان 57 رو که کارگرای نفت وارد شدن، بخوام ببینیم، یه مقدار دور از انتظاره. ما باید یه مقدار صبوری پیشه کنیم در این خصوص و حتما در خیلی شرایط خاصی این اتفاق خواهد افتاد. ولی به نظر من جنبش کارگری از اونجا که از تشکل‌های واقعی خودش محرومه، از اونجا که در واقع یک جنبش بسیار پراکنده‌ای به لحاظ سازمانیابی، از اونجا که به هم پیوستگی این جنبش دو تا کارخونه با هم برای یک حرکت مشترک هنوز انجام نگرفته، بنابراین این جنبش یه مقدار آمادگی میخواد برای روزها و یا ماهای آینده برای حضوری به نام اعتصاب. این اعتصاب اگه بخوام بگم اعتصاب سیاسیه. خب برای سازمانیابی آینده چه کار میشه کرد یا چه رویکردی وجود داره؟ ببین، تا همینجا یه تعداد از شبکه اونطور که من پرسیدم از دوستان، یه مقدار کار شبکه‌ای صورت گرفته. من فکر می‌کنم این شبکه‌های کارگری، شبکه‌هایی که در محلات و کارخانجات به وجود بیان، اینها میتونن نقش اون سازمان‌های بزرگ رو ایفا کنن که ما فقدانشون رو به شدت می‌بینیم. در این حال اینا علنی نیستن، این شبکه‌ها. این شبکه‌ها الان با استفاده از تلگرام، همین ابزار تکنولوژی مثل تلگرام و دیگر چیزا، میتونن حضور بهتری داشته باشن. خود اون ابزارا بدترین دامن بخشن، این دو فاکتور عمل میکنه دیگه. درست میگی.
دو فاکتو عمل میکنه. بنابراین اونها بهتر میتونن، سازماندهان اون جنبش به نظر من اگر فعالین کارگری باشن، اونا خودشون بهتر میتونن که تشخیص بدن. در همچین موارد یک طرف از سوی جنبشه، یک طرف هم تاکتیکای خود رژیمه. اونایی هم متقاعد فکر دارن میشینن چگونه مقابله کنن چه با این جنبش، با تاکتیکای این جنبش. بله یک جنگ دائمی هست دیگه. درسته. به هر حال این تشکیل، اون چیزی که به درستی همه فعالینم دارم میگن، تشکیل شوراهای محلی که امکان مقاومت و اینا رو فراهم کنه، اینا رو فراهم کنه، کمیته های مشترک شورایی این امکان رو فراهم. خوشبختانه با توجه به این چیزی که ما نزدیک 40 سال در دیکتاتوری، زیر تیغ دیکتاتوری اوریان بودیم، دوستان و رفقا بلدن چجوری با این جنبش در حوزه سازمانیابی برخورد کنن. یک پیامی از سوی فعالان جنبش کارگری به از داخل به حامیانشون و فعالان جنبش کارگری در خارج از کشور به تبعیدیان منتشر شده و از اونا خواستن که پشتیبانی بکنن، هرچه وسیع تر تظاهرات برگزار بکنن و خبرش اینا رو به داخل ببرده، هم برای خب همبستگی هست، دلگرمی دادن به فعالان داخل. خب حتما از این پیام استقبال میکنی. آره. درسته. فکر میکنی چه کار میشه کرد یا باید کرد؟ سعید، آتش اشغال سفارت ها امروز خود اطلاع داری که آتش بالاییه. به نظر من درست هم هست. اشغال سفارت میتونه با بازخورد بهتری برای اون جنبش داشته باشه. در کنار این تظاهرات خیابانی هست، در کنار این آگاهی رسانی به مطبوعات کشورهایی که ما در اون مقیم هستیم با احزاب اینجا و کارگران و اون چیز، هر آن چیزی که میتونه دست رژیم رو در سرکوب کوتاه بکنه از سر فعالین. و مهمترین مسئله اینه که ما الان زندانیای رو داریم در به واسطه این جنبش. اینا در احتمال زیاد در شرایط بسیار ناگواری به سر میبرن. بنابراین باید برای آزادی زندانیان سیاسی مهمترین مطالبه ای که میتونه مطرح بشه از طرف فعالین خارج کشور، آزادی زندانیان سیاسی. تو گفتی این جنبش تو همه جا هم دستاورد داشته، چه دستاوردی؟ دستاورد این جنبش تا الان همبستگی طبقاتی اون مردمی حاشیه نشین و کارگره. از این به بعد میتونه دستاوردش خیلی چیزا باشه، حق اعتصاب باشه، از این به بعد در احتمال زیاد در تعیین حداقل دستمزد دولت یه مقدار خودشو جمع جور خواهد کرد. این احتمالاً دستمزد وضعیتش تا حدودی بهتر بشه، ضمن اینکه همچنان سرکوب ها بالا خواهد رفت، من این اطمینان داره. ولی به هر حال اون چیزی که در رابطه با رفاه اقشار تحتانی جامعه هست، احتمالاً دولت برای اینکه از این ستون به اون ستون فرجی یه مقداری فکری برای خودش بکنه، شاید کارایی در رابطه با مسئله رفاهی اون مردم بکنه. امیدوارم. از آقای حسن احسان دعوت میکنم تشریف بیارن که از جانب سازمان راه کارگر با شما سخن میگویم. درود به همه شما عزیزان. با این سیمای رنگارنگی که اینجا هستن و هستید، من با این تابلو به این تظاهرات آمدم تا بگم جنبش مردمان ایران که از اعماق برخواسته و از فاصله گیری و هر شکلی از اسلام حکومتی، باز شعار نان و با گره زدنش با آزادی
در سراسر ایران چهره نموده، پیش از هر چیز به استقلالش از ارتجاع منطقه و امپریالیست‌های حاکم و اونهایی که میخوان سرنوشت مردم ایران رو بر اساس مطامع و منافع خودشون رقم بزنن، با استقلال به میدان آمده و با این استقلال میجنگه، با شعار نان و آزادی، شعاری که توده های لگدمال شده، غارت شده، آنها که سفره های خالی شد رو هیئت حاکمه با آزادان های جنایتکار میرو باید میلیارد میلیارد در بانک های بیرون از ایران حتی انباشت میکنند و گرسنگان و گرسنه‌تر کردند و فربه شدگان نورسیده را از برکت رژیم آدمخوار به جنایتکار به سرمایه‌داری جمهوری اسلامی فربه کردند. این انقلاب به همه اینها و به همه جناح‌های گفتگاهشان از اصلاح طلب، از اعتدالگرا، از اصولگرا، از بد و از بدتر فاصله گرفتن. میگن مرگ بر رژیم جمهوری اسلامی، زنده باد حاکمیت مردم، زنده باد نان و آزادی. آقای بروسرانی، امروز تظاهرات بسیار خوب و گسترده ای امروز در میدان شاتله برگزار شد، شنبه 6 ژانویه است و شما یکی از دست‌اندرکاران و سازمان دهندگان این تظاهرات بودید، لطفاً توضیحاتی اگر دارید برای بینندگان ما لطف کنید. من سلام میکنم به بینندگان تلویزیون برابری و همونطوری که خودت در مقدمه توضیح دادی، امروز یکی از بزرگترین تظاهراتی بود که ما چند سال اخیر در فرانسه داشتیم و این به خوبی نشون میده که وقتی یه جنبش زندهی در ایران راه میفته، تأثیرش رو مستقیما در تبعیدی ها و پناهنده های ایرانی میذاره. این اثبات این مدعا است، مثل جوری 98 آقای احمدی نژاد. مسئله ای که وجود داره اینه که امروز برای اینکه این تظاهرات برگزار بشه، ما یک کمیته رو تشکیل دادیم که طیف وسیعی از نیروهای حاضر در پاریس درش بودن، از نیروهای جمهوری خواه و دموکرات لایق تا نیروهای چپ سوسیالیست و کمونیست، همه درش حضور داشتن و نتیجه این شد که تظاهرات مشترک اینجا گذاشتیم و در تریبون مشترک هم صحبت کردیم و این مایه خوشبختی هست برای اینکه این نشون میده که در مقابل تعرض همه جانبه دولت جمهوری اسلامی و هر دو جناح اصولگرا و اصلاح طلبش، میشه یک بلوکی رو ایجاد کرد برای دفاع از مبارزات مردم ایران در فرانسه و این طیف رو گسترده تر کرد. شعار محوری این تظاهرات حمایت از جنبش تویدستان علیه گرانی، علیه بیکاری، برای آزادی ها و عدالت اجتماعی و سرنگونی جمهوری اسلامی بود. این شعار محوری. و یک مسئله دیگه که خیلی مهم بود که روش صحبت کردیم اینه که علیه هر نوع مداخله یا دخالت نظامی و غیر نظامی که قدرت های بزرگ امپریالیست در ایران بودیم، سرنوشت مردم ایران رو مردم ایران خودشون قلم میزنن و با این حرکتی هم که شروع شده که تازه آغاز کار هست، ما میبینیم که خودمون قادر هستیم که تکلیفمون رو با این جمهوری فساد، سرمایه، جهل و سرکوب شدید روشن. سپاس بذارم. من شهاب برهان هستم، سلام میکنم در رابطه با این جنبش دی ماه، اگر اسمشو بذاریم. خب گفتن زیاد هست، من کسی نیستم که اطلاعات خیلی مبسط از همه چی داشته باشم، طبیعیه، هم به خاطر اینکه دورم، هم به خاطر اینکه در یک چنین حرکتی عوامل بسیاری دستم در کارانه، بسیاری از اینها به هر حال منعکس نمیشه، بسیاری از اینها پشت پرده است، دست های پشت پرده وجود داره، خیلی چیزهای که آشکاره، ولی به هر حال میشه کم و بیش یک ارزیابی داشت. من معتقدم که یک عده خیلی روی قضیه متمرکزم که این یک حرکتیست که برانگیخته شده از طرف یک جناحی از رژیم، یا برانگیخته شده از خارج، از آمریکا، یا اینکه بیشتر از این جهت مثلا فکر میکنن که خب توطئه‌ای به حال، یعنی این در مملکت ما اصولا تئوری توطئه
خیلی جا افتاده است، خیلی خیلی قدیم، و هر اونچه که ما نمیدونیم چی هست سعی میکنیم که با تئوری توته توضیح بدیم. تئوری توته یکی چیز از چیزهاش هم نتیجهش این است که میگیم که برای اینکه آلوده نشیم خودمونو بکشیم کنار، چون توته هست دیگران برن کاری میکنن. من فهم کنم که اگر توته ای اولا که جاهای دیدم ادعا کردن که جناحی به شکل حالا کودتایی هرچی خواسته از این طریق فضا رو طور بیافرینه ایجاد بکنه که هم یه جناح دیگه رو جارو کنه، هم بتونه که سرکوب گسترده ایجاد کنه، فضا ایجاد کنه برای تدارکات جایگزینی خامنه‌ای این داستانه. من فکر کنم که واقعا باید یعنی از بالا این کار کردن توته این طوریه، من گفتم مغز خر خورده باشن که چنین حرکتی رو در چنین ابعاد سراسری اونم با این شعارها برای فراهم کردن زمینه استراح جانشین خامنه‌ای با شعارهای مرگ بر خامنه‌ای و این داستانش اصلا به نظر من خیلی حماقت میخواد چنین تصوراتی. تردیدی در این نیست که اساس قضیه یک نارضایی عمومی و فضای انفجاری است که خواه نخواه باید یک روزی میترکید. حتی اگر عامل انفجاریش، فتیلش، اون جرقش یک توطعه بوده باشه، نقشه بوده باشه، چه از داخل چه از خارج، اصل قضیه رو نباید از دید ما زیر سوال ببره، بلکه برخلاف اون چی که باز من باش بخورد کردم که چپ‌ها نباید الان که ضعیف هم متشکل نیستن وارد این ماجرا بشن، چون میرن توی دام اون توطعه و اون دسیسهی که چیده شده و قربانی اون میشن. من درست به خلاف اون معتقدم که در هیچ جنبشی نیست که توطئه و سوء استفاده به وجود نیاد. همه گرگا میریزن اونجا، همه روباها میریزن، همه سهم میخوان، حالا چه موجدش باشن چه اینکه از فضا استفاده کنن. کنار کشیدن یعنی هم مردم قربانی کردن، هم اون شانس به اصطلاح قوام گرفتن و رشد کردن خودمون رو از ما میگیرد. در این چنین فضاهایی است که باید پرید وسط و سعی کرد که هم خودمون بتونیم به اصطلاح مداخله‌گر باشیم، منشأ اثر باشیم، و هم خودمون رو بسازیم اون تو. چپ‌ها در این چنین فضاهایی اگر وارد نشن هرگز آدم نمیتونه توی تشت اتاقش شنا یاد بگیره، باید زد تو آب. به قول ناپلئون جنگ رو در جریان جنگ یاد میگیرن. اینه که من به هیچ وجه موافق این فرضیه ها نیستم که باید چپ خودش رو بکشه کنار، چرا که توطئه‌ای در کار است. برای خونسا کردن توطئه هم با قدرت بیشتر باید رفت جلو. برای اینکه ما چپ ها الان متلاشی هستیم، متشتت هستیم، منفرد هستیم، پراکنده ایم، اتفاقا تو این فضا باید بریم جایی پیدا کنیم برای اینکه بتونیم خودمون رو به عنوان نیروی اجتماعی سازمان بدیم، سامان بدیم. نکته دیگه که من در این وقت خیلی کوتاه میخوام بگم، قبلا من در باش نوشتم، اونم اینه که مقابله با سرکوب از طریق تعداد محدودی، حالا بگیم 100 نفر 2000 نفر جوانان از جان گذشته رشید به اصطلاح با دست خالی امکان پذیر نیست. البته خیلی شورانگیزه، ولی امکان نداره که چنین دستگاه عظیم مثلا مجهز سرکوب رو بشه با اون زمین گیر کرد. بزرگترین و مؤثرترین راه مقابله با این نیروی سرکوب شرکت هرچه وسیع‌تر توده‌ای و استمرار این حرکت در ابعاد توده‌ای است. اگر این جنبشی که شروع شده تخفیف پیدا کنه، مثل آبی که جوشیده خلاصه بشه، تهنشین بشه، فقط در یک مجموعه از جوانان از جان گذشته که به محض این که بیان خیابون فقط زد و خورد و بعد دت و پار شدن، جمعیت توده بمونه تو خونه هاش، این فاتحهش خونده است. به همین دلیل من امروز هم همین الان چند دقیقه پیش در فیسبوک هم یک شعار مانندی رو گذاشتم، اون نوشتم که یک تراکت مانندی نوشتم که مسئله تنها تداوم مثلا حضور نیست، بلکه
توده‌ای بودن این حضور مداومه و بسیج در برابر بسیج. توده ها رو باید بسیج کرد، مردم رو باید تلاش کرد که هنوز خیابان ها در ابعاد وسیع بیان. این به نظر من. و آخرین کلام من با این تمامش میکنم که باز دیدم که شعار رفراندوم رو بردی ها مطرح میکنن. در شرایط رکود میتونست شعار رفراندوم افشاگر باشه از ترس رژیم که بخواد یک چنین رفراندوم کنه، معلوم بود که وقت نخواهد کرد، ولی افشاگر بود در ذهن مردم رو ببینید رژیم میترسه که بگه که چه نظامی میخواید. ولی الان وقتی کسانی میان رفراندوم مطرح میکنن، معنیش اینه که بشینید تو خونه هاتون. دقیقا اینه، مردم میخوان از خیابونا برگردونن به داخل خونه با این شعار. حالا اینکه الان رفراندوم در خیابانه، همینطور که چشم ما برای رفراندوم انجام شده، شعارهاشون هم دادن که جمهوری اسلامی نمیخوان نمیخوان، این رفراندوم میشونه. پاسخ رژیم به رفراندوم هم به این سفاحت در مقابل چشم ماست. شهاب جان، در رابطه با سازمانیابی این حرکت گفته میشه خب رهبری سیاسی در هر جنبشی در یک پروسه صورت میگیره. در ارتباط با جنبش کارگری، ورود جنبش کارگری و سازمانیابی این حرکت عظیمی که از حدودان هفته دیر افتاده، شما چه میاندیشید به این ورود؟ چگونه با شرایطی که خود جنبش کارگری با اون درگیره، این ورود رو در روند جاری چطور میبینی؟ ضمن اینکه هممون اطلاع داریم، میدونیم که صرفا حرکت خیابونی نمیتونه به سرنگونی این رژیم منجر بشه. خیلی پیچیده است این مسئله. یعنی واقعا به قدری فقدان تشکل‌های اولا توده‌ای، ثانیا منسجم و جا افتاده در ایران، چه کارگری چه غیر کارگریش، مسئله اساسی هست که نمیشه گفت که همین الان میشه اونها رو سرا جبران کرد و به وجود آورد. بستگی داره که در طول همین حرکتی که ایجاد شده چقدر فضا باز بشه در مملکت که بتونن اینها لااقل نزج بگیرن، این از حالت به اصطلاح ژلاتینی و نیمه مخفی که وجود داره یا فضای مساعدی که براشون هست بتونن شکل بگیرن و پا بگیرن. در حال حاضر وجود نداره. در حال حاضر چند تا تشکل شناخته شده کارگری هست مستقل که همشون زیر ضربن و خیلی هم واقعا شجاعانه تا به حال مبارزه کردن، یک تنه و تونه این جنبش های وسیع هم اونها با هم بودند و زمین سازی بزرگی کردن تو این زمینه. اما اولا که من فهم کنم فقط مسئله جنبش کارگری نیست. نقطه ضعف جنبش فعلی ما اینه که فقط جنبه نفی وضع موجود و نفی نظام موجود داره، چیز اثباتیش این داستان ها خالیه. فقط با چند تا شعار خیلی ساده هم نمیشه اون خلل رو پر کرد. ما در مملکتمون گسل های بسیار مهم میداریم. مسئله طبقاتی هست، جنبش کارگری، مسئله زنان هست، برابری زن و مرد، مسئله ملیت ها هست، ستمهای ملی، مسئله زیست محیطی هست. اینها به اصطلاح یک پتانسیل های عظیم جنبش های اجتماعی هست که هیچ کدوم شکل نگرفتن، هیچ کدوم متشکل نیستن. اگر واقعا جنبش اعتراضی ما بخواد به سمت یک آلترناتیو حرکت کنه و در این حال بخواد چنان بسیج واقعی و نیرومندی رو علیه این نظام و این رژیم ایجاد بکنه، مهمترین چیز اینه که این جنبش ها با هویت های خودشون بتونن بیان به میدان. یعنی جنبش زنان با هویتش و خواسته هاش، جنبش های ملی با خواستشون، جنبش کارگری با خواسته و مطالبات اساسیش، و اینها دست به دست هم بدن، مفصل بندی بشن و یک جنبش، جنبش ها که طبیعتا جنبش کارگری میتونه ستون فقراتش باشه، بیاد توی میدان. وگرنه در وضعیت فعلی شبیه اون چیزی که مثال من زدم، شبیه گرداب شنوماسه است، مثل پودر میپاچه و میره متوجه. یعنی اینجا همه اونا که خیابانن به مسابقه تک شهروند، شهروندانمون فرد
شرکت میکنن بی هیچ هویت صنفی، طبقاتی و یا چیز دیگه، در حالی که این هویت های متشکل باید بیان به میدان با خواسته هاشون، خواسته های متراکم به شدت پایه‌ای و اصولی در این جامعه مطرحه و اونها تا به شکل متشکل و با پرچم با خودشون، من پرچم پارچه منظورم نیست تو خیابون، تا واقعا با شعارهای نوشته بر پرچمشون نیان تو این جنبش خود مهرشون بکوبن، هنوز که هنوزه در واقع توفان شنه، خیلی به ساختمان و بنای مستحکمی پیدا نکرده تبدیل نخواهد شد. من تشبیه کردم به این که باید تبدیل بشه به یک قول، این جنبش از یک طوفان ماسه‌ای باید تبدیل بشه به یک قول استخواندار و دارای ستون و فقرات. راهش اینه که این جنبش ها با هویت ها و پرچم خودشون وارد این میدان بشن، ابراز وجود کنن و در دست هستن. عزیز، آرش کمانگر هستم از فعالین کارزار حمایت از جنبش انقلابی مردم ایران در ونکوور. این کارزار در اولین حرکت خودش در همبستگی با خیزش انقلابی نوین مردم ایران اکسیونی رو روز شنبه 6 ژانویه در مرکز شهر ونکوور در برابر آرت گالری برگزار کرد. پروین اشرفی و تهمین صادقی ابتدا صحبت کردند. این دو رفیق از کارزار گردانندگی اکسیون رو به عهده داشتن. شعارهای زیادی هم به زبان فارسی و هم به زبان انگلیسی سر داده شد، هم شعارهای آزادی خواهانه در حمایت از جنبش مردم ایران و هم شعارهای در حمایت از جنبش کارگری ایران. 4 تشکل خارجی، در واقع کانادایی، 3 تشکل کانادایی و 1 تشکل فیلیپینی اعلام همبستگی کردند با این اکسیون. احسان ثابت، فعال کارگری و چپ، زمینی که خودش صحبت کرد، پیامی رو که از اتحادیه سراسری کارگری یونیفور با بیش از 300 هزار عضو در کانادا دریافت کرده بود رو به زبان انگلیسی قرائت کرد. همچنین مسعود ارژنگ پیامی رو که از شورای کارگران ونکوور و هومه دریافت کرده بود اونجا خوند. همچنین اری از سخنگویان تشکل فیلیپینی های ترقی خواه خارج از کشور مقیم کانادا سخنرانی بسیار جالبی ارائه کرد، ضمن حمایت از جنبش انقلابی مردم ایران و جنبش کارگری ایران علیه رژیم سرمایه‌داری جمهوری اسلامی. در این حال به مردم ایران هشدار داد که به هیچ وجه توهمی به ترامپ و سیاست‌های امپریالیستی امریکا نداشته باشند. دو تن از مسئولین اتحادیه کارکنان دولتی استان بریتیش کلمبیا که شهر ونکوور در این استان قرار داره اونجا حضور داشتن. یکی از اونها اومد صحبت کرد و همبستگی خودش رو با مبارزات مردم ایران و جنبش کارگری ایران اعلام کرد. شایسته محمدیانی، مصطفی صابر و عباس محمدی، 3 تن از فعالین کمونیست عضو همین کارزار حمایت از جنبش انقلابی مردم ایران در ونکوور نیز صحبت کردند و در طول اکسیون نیز همونطور که گفتم شعارهای زیادی داده شد. خانم روز، هنرمند ساکن شهر ونکوور، در پایان یک سرود انقلابی رو اجرا کرد. در طول اکسیون هم سرودهای انقلابی به زبانهای مختلف به ویژه به زبان فرانسه اجرا شد که بخشی از تظاهر کنندگان با این آهنگ انقلابی زیبا رقص هم کردند. یکی از موفقیت‌های این اکسیون حضور پرشمار رسانه‌های پربیننده رادیویی و تلویزیونی کانادا بود، چیزی که ما در 6-7 سال گذشته در بسیاری از تظاهرات و اکسیون ها که داشتیم مشاهده نکرده بودیم. این خودش نشون میده که خیزش انقلابی مردم تونسته توجه افکار عمومی جهانی رو به خودش جلب کنه و بعد از سالها ما شاهد حضور گسترده این رسانه های کانادایی در یک اکسیون و برای پوشش خبری این اکسیون بودیم. تعدادی از فعالین کارزار با این رادیو رسانه های
تصویری و شنیداری مصاحبه کردند که این مصاحبه از این شبکه‌های پربیننده پخش شد. سفارت جمهوری اسلامی در شهر لندن هست که این تظاهرات با شرکت بسیاری از فعالان تبلیغی و ایرانیان در مقابل سفارت جمهوری اسلامی برگزار میشه. شورای همبستگی با مبارزات مردم ایران در شهر لندن مبتکر این تظاهرات گسترده است. این از سلسله تظاهراتی است که در هفته گذشته در مقابل سفارت رژیم و مراکز رژیم اسلامی در شهر لندن برگزار شد. شعار دهنده ها امروز شعارهایی رو که در ایران توسط بسیاران فریاد میشه رو دارن تکرار میکنن. سرنگون با رژیم جمهوری اسلامی، ما حکومت اسلامی نمیخوایم، نمیخوایم، زندانی سیاسی آزاد باید گردد، زنده باد جنبش آزادی و نان در این تظاهرات داره مطرح و بسیاری از کسانی که در این تظاهرات هست به شدت مخالف هر گونه مداخله خارجی و هستن و خواهان این که خود مردم ایران مستقیماً رژیم جنایتکار و رهبر اسلامی رو به زباله‌دان تاریخ زنده باد آزادی، زنده باد سوسیالیسم یکی از شعارهای مطرحی که در عنوان آلترناتیو رژیم جمهوری اسلامی در مقابل بدیل‌های دیگه در حال طرحه. تنها و جریانات اجتماعی چپ تبدیلی با این شعار در حمایت از جنبش آزادی و نان در این تظاهرات شرکت کرد. در این تظاهرات گروه‌های مختلف کرد و عرب هم در این تظاهرات شرکت کردند و جالب اینه که گروه‌های از یکی از نمایندگان جنبش خط سوریه نیز در حمایت از جنبش انقلابی و نوین مردم ایران صحبت کرد و خواهانی شد که برای رهایی مردمان ایران و کل منطقه سرنگونی رژیم امر واجب یه دیکتاتور باید بره. شعاری سرنگونی جریانات کرد و در حال دادن هست. در اصطلاحی هایی که از این بلندگوها خونده شده همچنان این مسئله آزادی فوری همه زندانیان سیاسی و مبارزه هر دو جناح های جناح‌های حاکم و نظام رژیم اسلامی مد نظر است.
جوانان ما میتگرم اصولگرا تنگ به نیرنگ تو خون جوانان ما خصوص این شعار اصلاحگرا اصولگرا علیه نیرنگ تو دقیقا معطوف به سیاستی که روحانیون مبارز خاتمی، جلالی‌پور، عبدی و بقیه جریانات جنایتکار اصلاح طلب و اصولگرا علیه این جنبش انقلابی مردم ایران مطرح کردن. جنبشی رو میخوان دقیقا سال 60 رو و سرکوب اون رو یادآوری کردن و این نشون میده که این جنایتکاران در همراهی با نظام اصلاح‌طلبی همراه این تظاهرات در همبستگی با مبارزات مردم ایران در برگزار میشه در شهر لندن. در همبستگی با خیزش مردمی در ایران و تداوم آن، شنبه ششم ژانویه جمع وسیعی از ایرانیان ساکن هانوفر همراه با متحدین غیر ایرانی به دعوت و فراخوان کانون کنشگران سوسیالیست و دموکرات در مرکز این شهر گرد آمدند تا پشتیبانی خود را با خیزش سراسری در ایران علیه تمامیت رژیم جمهوری اسلامی اعلام کنند. در بیانیه این اکسیون به زبان آلمانی و فارسی جوانب مختلفی از کیفیت نوین جنبش مردمی علیه جمهوری اسلامی توضیح داده شد که نوید آغاز فاز جدیدی از مبارزه است برای پایان دادن به 38 سال حکومت جنایت، زندان و شکنجه، فساد و غارت، فقر و ویرانی. مهمترین زمینه‌های رشد جنبش تکامل و تلاش برای تداوم و پیوستگی آن و کوشش خستگی ناپدید برای گسترش آن به محیط کار و زندگی، به مدرسه و دانشگاه و نهادهای جامعه است و این همه مستلزم تشکل‌یابی بر مبنای خواسته‌ها و از همه مهمتر همبستگی فزاینده میان مردم است به گونه ای که گسترش جنبش تضمین شده و این رژیم تبهکار را به گورستان تاریخ بسپارد. همه انسان هایی که برای اعتراض به وضعیت موجود در ایران به خیابان آمدند و ما که در خارج از کشور برای همبستگی و آنها گرد هم آمدیم باید از تجربه های گذشته بیاموزیم و تلاش کنیم از شر هر گونه حکومت های مستبدانه برای همیشه راحت شویم، همانند آنچه که تاکنون در قالب رژیم سلطنتی و حکومت مذهبی ولایت فقیه داشتیم و در مقابل باید جامعه ایجاد کنیم که دولت از مذهب جدا باشد و در آن کار، رفاه و آزادی برای همگان تضمین شود، یک جامعه انسانی ایجاد شود بدون ستم بر زن و بر اقوام و ملیت‌های سراسر ایران، جامعه‌ای سرشار از شادی و آبادی که دیگر در آن زندانی سیاسی وجود نداشته باشد و آزادی‌های سیاسی، اجتماعی و فرهنگی در آن تضمین شود. تلاش کنیم که در این شرایط حساس با همبستگی و تلاش پیگیر زمینه‌های گسترش، تداوم و پیوستگی جنبش سیاسی کنونی را که رژیم سرکوبگر جمهوری اسلامی را آماج قرار داده فراهم نماییم. سرنگون باد رژیم جمهوری اسلامی، زنده باد آزادی، برابری و همبستگی، قانون کنشگران سوسیالیست و دموکرات هانوفر، 6 ژانویه 2018. نسخ میخوای نمولا کشور به دست شورا، نسخ میخوای نمولا کشور به دست شورا، نسخ میخوای نمولا کشور به دست شورا.
باید گردد، زندانی سیاسی آزاد باید گردد، جمهوری اسلامی نابود باید گردد، جمهوری اسلامی نابود باید گردد. شاهرودی رئیس سابق قوه قضاییه ایران، جنایتکار و جانشین خامنه ای، الان تو بیمارستان نزدیک مثل نخشوله است. بعد از اکسیون اینی، بعد از اکسیون همراه هم اونجا نشون بدیم که ما جای امن، هانوفر جای امنی برای جنایتکاران جمهوری اسلامی نیست. در پایان و تداوم اکسیون کانون کنشگران سوسیالیست و دموکرات شهر هانوفر، شرکت کنندگان به مقابل بیمارستان اینی هانوفر محل بستری هاشمی شاهرودی رفتند و به شکل سمبولیک حضور او را در این شهر محکوم کردند و خواهان محاکمه او شدند به جرم مشارکت در جنایت علیه بشریت به عنوان رئیس سابق قوه قضاییه جمهوری اسلامی و بسیاری نهادهای اصلی این رژیم ضد بشری. با سلام به بینندگان عزیز، امروز از طرف کانون کنشگران دموکرات و سوسیالیست شهر هانوفر، ما در مقابل بیمارستان اینی در اعتراض به حضور شاهرودی مسئول دادگستری رژیم جمهوری اسلامی از سال 1999 تا 2009 اینجا جمع شدیم که اعتراض خودمون رو اولا به دولت نیدرلاندزاکسن و در ثانی به شهر هانوفر اعلام بکنیم و حداقل سعی بکنیم تا اونجایی که امکان پذیر هست مدارک جمع بکنیم و ببینیم آیا امکان پذیر هست که شاهرودی رو به دادگاه‌های بین المللی بکشیم و مانع بشیم از خروج آقای شاهرودی از هانوفر به ایران. از این نظر بچه‌های زیادی در مقابل بیمارستان اینی جمع شدند تا اعتراض خودشون رو هم به دولت نیدرلاندزاکسن، هم به دولت آلمان و به وزارت امور خارجه آلمان و همچنین به مسئولین این شهر اعلام بکنن تا اونجایی که امکان پذیره سعی بکنیم که بتونیم جلوی خروج شاهرودی رو از اینجا بگیریم. ببینیم آیا امکان پذیر هست که شاهرودی در اینجا در مقابل دادگاه به محاکمه کشیده بشه به خاطر جنایاتی که در طول این زمان، در دورانی که ایشون یکی از مسئولین اصلی نظام جمهوری اسلامی بودن، بتونیم که حداقل ایشون جوابگوی جنایاتی که تو شریک بودن باشه. خیلی ممنونم. امروز جمعیت زیادی از ایرانیان در مقابل بیمارستان اینی، بیمارستان دکتر سمیعی جمع شدن. در اینجا یکی از جنایتکارترین جانیان جمهوری اسلامی به نام آیت الله شاهرودی در اینجا بستری است. بستری بودن این فرد جنایتکار مورد اعتراض ما نیست که چرا یک فرد جنایتکار در یک بیمارستان بستری است. این حالی که مردم رو همین آخوندها برای مداوای بیماریشون به امامزاده ها میفرستن، اینها رو براشون دعا میکنن، اینها خودشون در بهترین بیمارستان های جهان اینها دارن خودشون دارن بستری میشن.